ترانه داوود. مرا در داوری حمایت نما ای خداوند. زیرا که من در بی‌عیبی خود رفتار کردم و به خداوند توکل نمودم، پس پیشپا نخواهم خورد. مرا امتحان نما ای خداوند و مرا بیازمای. باطنم و دلم را بگداز. زیرا که احسان تو پیش نظر من است و در راستی تو رفتار کردم. با مردمی کج رفتار ننشستم و با ریاکاران نخواهم رفت. از جماعت بدکشان نفرت دارم و با شریران نخواهم نشست. کفهایم را به پاکی خواهم شست و گرد قربانگاه تو ای خداوند خواهم گشت، تا که آواز شکرانه خود را بشنوانم و همه کارهای عجایب تو را نقل نمایم. خداوندا، مکان خانه تو را دوست می دارم و مقام مسکن جلال تو را. جانم را با خطاکاران و حیاتم را با خونخوران نابود نکن، که در دستهاشان فسق و فجور است و یمینشان پر از رشوه. ولیکن من در بی‌عیبی خود رفتار میکنم. مرا رهایی ده و به من مرحمت نما. پایم در جای هموار ایستاده است. در جمامتها خداوند را مبارک خواهم خواند.